پادشاه درویشی را به زندان می اندازد و نیمه شب خواب می بیند که درویش بیگناه است و او را رفته از بند آزاد می کند و می پرسد که ای درویش یگان حاجت داری که برآورده سازم. درویش می گوید که ای پادشاه، وقتی که خدای دارم که تو را نیمه شب از خواب شیرینت بیدار می سازد تا مرا از بند رها کنی، آخر نامردی است که اگر از دیگری چیزی بخواهیم. دوستم، اگر در زندگی خاری، اگر رنجور و بیماری، اگر در زیر و غم باری، آخر مشو غمگین، خدا داری.